درود بر شما. من الان چند سال دارم توی یوتیوب ویدیو درست میکنم. همیشه ویدیوهایی که راجع به مسائل جنسی بوده بیشتر ویو گرفته. چیز منطقی هم هست، بالاخره مردم مسائل جنسی راحت تر میفهمن. بچه هم اینو میفهمه در حد خودش، بزرگ پیر همه میفهمن. ولی شما بیا راجع به مثلا یه مسئله فلسفی حرف بزنید، اونایی که علاقه‌مندن قبلا راجبش خوندن براشون جذاب نگاه میکنن. راجع به یه فیلم خاص حرف بزنی یه سری نگاه میکنن. این خیلی منطقیه، ولی مسئله اینجاست شما میای راجع به یه موضوع اجتماعی حرف میزنی. خب میای مثلا میگی آقا جان شما دارید میرید یه جایی سفر، اونجا رو خرابش نکنید. بعد هیچکی اهمیت نمیده. بعد میری صحبت میکنی یا میگی آقا جان مثلا میرید جنگل نذارید درخت‌ها رو بسوزونید. میگه نه مگه چیه، من چوب از کجا بیارم؟ خب اونا هم زغال آوردن فلانه دیگه. میدید هیچ درکی از این مسئله نداره، براش اصلا مهم نیست. خیلی برام عجیبه که چرا مردم از کجا به اینجا رسیدن، از کجا واقعا به اینجا رسیدن که اینقدر مسائل براشون بی اهمیت شده. تو همه چی هم اینجوری شدن. الان مثلا فقط الان این چند وقته قضیه مثلا شنای هرمز باب بود، ولی تو همه مسائل همینجوری. الان مثلا نگاه کنید این عکسو نشون بدم. اینور رفتن درختاش شکوفه کردن، شکوفه ها رو کیلو تو تو پلاستیک ریختن که مثلا با خودشون ببرن برای عکس، حالا با بچه‌شون رو بگیرن، حالا هرچی. همین ویدیوشو نگاه کنید، حالا اینجوریه. خواهش میکنم اینجا اومدید این کارو نکنید. آقا من قبول دارم قوانین باید باشه، آره قوانین نیست مردم وحشی تر میشن، اوکی، ولی باید یه درکی آدم ها داشته باشن دیگه. بابا حتما یه پلیس نباید بزنن بالا سرت که وقتی داری راه میری پوست زبالتو نندازی زمین، یه چیزی میخوری پوستشو نندازی زمین، تخم میشکاری نریزی رو زمین، بعد بگه تجزیه میشه. برای هر چیزی که نباید یه پلیس بذارن بالا سرت، یه قانون، یه تفنگ زورت کنن که اون کار انجام ندی. که نباید یه جای خودش درک کنه، بگه آقا جان این کار اشتباهه، به صلاح من نیست، به صلاح جامعه نیست. منتها مردم ما دنبال خوشی ها، لذت های لحظه ای هن. ببین الان طرف رفته اینجا رو نگاه کن، این خیلی عذاب داره، من واقعا دارم عذاب میکشم اینا رو. حالا تو این ویدیو قبلی که گذاشتم یه سری که چند نفر اومدن چند تا کامنت گذاشتن، یکم آرومتر شدم، گفتم بابا باز 2 نفر دیگه هم اینو میفهمن. ولی این واقعا واسه من عذاب داره که میری یه سنگ 2-3 هزار ساله رو میبینی، بعد یه سنگ نگاره است، اینا نماد کشور ماست، نماد ایرانی بودن ماست، نماد ملیت ماست. بعد اومدن روش اسم یه دختری رو نوشتن که 30 و خورده ای سال 40 سالشه، با 50 تا پسر خوابیده، با هر کدوم با 50 تا پسر فقط دوست پسر داشته، حالا وای نایت استند داشت هیچی. بعد عکس اینو زدن، بعد به این طرف اسمشو زدن روی ناکو سویفتی. به این طرف عقلش انقدر نمیرسیده. حالا خیلی چیزای دیگه هم نوشتن، حالا این خرابش کردن اصلا خیلی عذاب آوره. یعنی واقعا عقلت نرسیده که تو 2 روز میای میری این همیشه هست، این نماد کشور ماست، هم نماد منه هم نماد توئه. لازم نیست حتما اسم تو بنویسی اینجا. تو هر جا بگی من ایرانیم، طرف اینو یه بار دیده باشه میگه اون مال کشور شماست. لازم نیست حتما اون سنگ نوشته تو بنویسی روی این. همینه، مردم ما دنبال چیزای آسونن، دنبال چیزایی هن که همون لحظه یه لذتی میده و بیخیال دیگه آینده فکر نمیکنن. من نمیدونم واقعا این به خاطر جامعه است، به خاطر این حالت بی‌حوصلگیه که هممون توشیم که
برامون خیلی چیزا مهم نیست، به خاطر دین که قطعا هست. دین خیلی تو بی فرهنگی مردم تاثیر داشته، تو نفهم شدنشون خیلی تاثیر داشته. ولی من واقعا انتظار دارم از انسان، نه از انسان ایرانی، از کلا از آدمیزاد یه انتظارات دارم که تو وقتی یکی دیگر رو میبینی ازش یاد بگیری، نه اینکه صرفا بگی وای نمیدونم ژاپنیا فلانن، آلمانیا فلانن، آره نمیدونم اتریش یه خیابون اتریش فلان، اصلا معماری اتریش. من داشتم یکی از چند روز پیش نگاه میکردم، میگفت با این چیزی که از اتریش نشون میدن فقط 2 تا خیابونشه، بقیه‌اش اینجوری که میگن نیست. بعد رفتم یکم نگاه کردم دیدم آره اون که همیشه نشون میدن یه جاشه. حالا خیلی جاهای قشنگم داره ها، من خیلی جاهاشو مثلا مستنداشون رو دیدم، ویدیوهاشو دیدم، خیلی جای قشنگیه. ولی خب حرفش اینه که خب مردمشون اینو درست کردن، مردمشون اونو دارن درست میکنن. شما برو تو یکی از اون کشورات یه اشتباه انجام بده، به این مردم تحمل میکنن یا نه، این مردمشون چیکار میکنن. بابا یکم به فکر خودتون باشید. هیچ کس قرار نیست بیاد اینجا رو بسازه، نه آمریکا قراره بیاد، نه ترامپ قراره بیاد، نه به قول این احمقایی که میگن عمو بنیامین قراره بیاد. هیچ کی قرار نیست به شما اهمیت بده، هیچ نجات دهنده ای نیست، نه مهدی میاد نه مسیح، هیچ کس نمیاد شما رو نجات بده، دنیاتون رو درست کنه تا وقتی خودتون درست نکنید. شما خودتون اهمیت نمیدید. من امروز رفتم یه از این آب میوه گرفتم دستم، هی از بغل ستاشخالی رد شدم، حواسم نبوده بندازمش. یه 2 تا خیابون اومدم پایینتر تا مثلا یه ستاشخالی جلو روم دیدم، بعد این رفتم انداختمش داخل اون. بعد میری طرفو میبینی مثلا میبینی پفک میخوره همینجوری، اونی که دهنش میندازه زمین هیچی، پوستش هم میندازه رو زمین، بعد بهش میگه این تجزیه میشه. تخمه میخوره میره زمین، این تجزیه میشه. خب باید قبرت هم بیفته اینجا تجزیه میشه، و جنازت هم بیفته تجزیه میشه، نباید بیفته اینجا که آخه. بعد ما داریم با اینا تو این جامعه زندگی میکنیم، این خیلی عذاب آوره. من واقعا عذاب میکشم با این چنین آدمایی دارم زندگی میکنم، واقعا عذاب میکشم. یعنی بعد رفیقام میگن چرا نمیری بیرون، خانواده میگه چرا رفیق زیاد نداری، چرا نمیری با این و اون بیرون، چرا نمیری تو پارک بشینی. میگم بابا واسه همیناست. من امروز یا دیروز پیش خودپرداز رفتم کار داشتم، یه کاری می‌خواستم انجام بدم، یه پیرمرد جلوم بود. بعد یه نگاه کردم دیدم روی مانیتور نوشته که دستگاه قادر به پاسخگویی نیست. نگاه کردم یکم اون طرف پشتش نگاه کردم، دیدم این بنده خدا بانکیه داره پشتش کار انجام میده. حالا نگو این پیرمردم تازه اومده کارتشو زد توش یه دفعه، بعد شروع کرد با مشت زدن رو کارته. گفتم حاجی این کارتت افتاده اون پشت، این بنده خدا فلانه. بعد اون یارو اومد گفت آقا 2 دقیقه صبر کن من بهت میدم. گفت باش. رفت نشست. 2 ثانیه این پیرمرده دوباره اومد شروع کرد با مشت دوباره زدن تو دستگاه. بعد با مشت میزد، نه اینکه مثلا اینطوری تق تق کنه اون طرف بشنوه، میکوبید روی این دستگاه لامصب. هی کوبید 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 کوبید. آخه یارو دوباره اومد داد زد، گفت بابا نکوب روی این دستگاه، این خراب میشه میزنی، بزن با این کارمو انجام بدم الان بهت میدم. حالا نمیدونم دستگاه رو میخواست خاموش روشن کنه، تعمیر کنه، چیکار کنه. بعد آخر سر اومد اینو بهش داد، ولی قشنگ اونقدر این مش کوبید زد مانیتور دستگاه رو شکوند. بعد از همین بری بپرسی میگن چرا چه میدونم دستگاه بهتر نمیخرن بذارن، چرا فلان چیز تو جامعه نیست. بابا شعور یه دستگاه 400 میلیونی ندارید، میخوای دستگاه 2 میلیاردی برات بذارن؟ فهم در همین حده، این فهم مردم در همین حده. وقتی طرف میاد نمیدونم سیم برقو میدزده، بعد هیچکی هیچی نمیگه، همه میدونن کیه، همه نگاه میکنن، همه میخندن، هه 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 فلانی زرنگه. مملکت اینجوریه، اینجوری مملکت با این تفکر هیچ وقت پیشرفت نمیکنه. وقتی یه کسی میاد برق دزدی میکنه، آب دزدی میکنه یا خیلی چیزای دیگه، و همه به جای اینکه برن اون رو شکایت کنن ازش که این بیاد کارش انجام بده، پولشو بره به حکومت بپردازه مثل خودشون، به جای این کارو به چشم زرنگ بهش نگاه میکنن، همین میشه. آره حکومت هم دزدی میکنه، حکومت هم دزده، ولی دزد حکومت همینایین که اینجا. این ویدیوها رو این رفیق ما فرستاده بود، میگفتش که بذارتون نشون بدم.
تو عکسش هست، گفت این شناسایی هایی که تو میگی و هرمزم حکومتم داره میفرسته. آره حکومت داره میفرسته، من قبول دارم. و تو شهر خودمون معدن طلا داریم 1000 تومانش اینجا خرج نمیشه، من اینو قبول دارم. حکومتم دزده، به فکر مردم نیست. ولی اون کسی که تو حکومته با اون کسی که اینجوریه هیچ فرقی نداره. اون فقط قدرت دستشه، این قدرتش در حد اینه که کوچیک دزدی کنه، دره دزدی کنه، این بره اون بالا اینم گنده میدزده. همینا اون رو تو قدرت نگه داشتن دیگه. و این 4 تا آدم دیگه ای بودن که خودشون دزد نبودن، هیچ وقت تحمل نمیکردن دزدا بهشون حکومت کنن، هیچ وقت. اصلا امکان نداره. شما نگاه کنید آمریکا یه دوره کامالا هریس و این بایدن اومدن هی راجب ببخشید من یکم بینیم گرفته، به گردافشانی حساسیت دارم. کامالا هریس بایدن اومدن راجب گی و لزبیان و نمیدونم LGBT و کیپ فلان و پیسار و اینا هی گفتن مردمشون، اکثریت مردم دیدن آقا ما خب اکثریت مردمی، ما با این قضیه مخالف نیستیم، ما با این قضیه مخالفیم دیگه. بهشون رأی ندادن، یکی دیگه رو آورده که باشون موافق باشه. ولی شما مملکت ما رو ببین، چندین ساله از اون اول انقلاب تا حالا هر وقت به اینا رأی دادن به یه دزد رأی دادن. چرا؟ چون خودشون دزدن. خیلی ساده است. ببین همیشه همینجوریه، همیشه هم همینجوری میمونه، همیشه همینجوری خواهد موند برای اینجور آدما. تا وقتی اینا فکرشون رو تغییر ندن همینجوری خواهد موند. تا وقتی که میری به یه شخص میگی که آقا جان، طرف اومده داره دعوا میکنه، میگه چرا حکومت به جای به ما داره چیز میده، 300 میلیون وام ازدواج میده، باید 2 میلیارد بده، من میخوام برم خونه بخرم با وام ازدواجم و ماشین بخرم. گفتم آره میخواید هر ماه هم 200 میلیونم بهت بده مف بخوری؟ خب احمق، اون پولو به تو بده، از دلار 100,000 تومان میرسیم به دلار 1 میلیونی. همین وامای 300 میلیونی کلی تاثیر داشته تو بدبختی مردم. این وامی که باید بده به تاجر بره اونجا تجارت کنه، یه کار تولیدی راه بندازه، رو داره میده به تو احمق به خاطر اینکه میخوای سکس ارزون بکنی. خب معلومه تورم زایه. یعنی هیچی، یعنی مردم فقط به خاطر نفع خودشون حاضرن همه چی رو خراب کنن. بعد می توضیح میدیم آقا جان، نظریه بازی ها میگه شما باید هم به نفع خودت فکر کنی، هم جامعه. اگه به نفع فقط خودت فکر کنی تو بلند مدت ضرر میکنی. همیشه اگه به نفع خودت فکر کنی، فقط نفع جامعه رو در نظر نگیری، تو بلند مدت ضرر میشه. همیشه همین جوریه. داشتم یه ویدیو نگاه میکردم از یه بنده خدایی، داشت میگفتش که گفت من استاد دانشگاه بودم زمان اوایل انقلاب، یه دانشجو داشتم اومد گفت آره من دارم قانون تعزیرات رو مینویسم، به من 20 بده. گفت اتفاقا منم بهش نمره دادم. میگفت ولی مسئله اینجاست که ببین حالا این شخص خب به نفعش بوده اون قانون رو بنویسه دیگه، قطعا نوشته، خیلی چیزا اشتباه کرده، ولی خب به نفعش بوده نوشته، یه قدرتی گرفته رفت جلو. ولی چون فقط نفع خودش اهمیت داده، به این عقلش به این نرسیده که واجا من این قضیه رو نمیفهمم، باید بذارم یه آدم فهمیده تر از خودم این کار انجام بده. اگه نظرم یه آدم فهمیده تر از خودم انجام بدم، اینو نابودش میکنم جامعه رو. همین انجام نداده، گفته همین اهمیت نداده، اینو انجام داده، به نفع خودش فکر کرده، جامعه رو نابود کرده تو بلند مدت. امثال این تو مملکت ما بسیار بسیار زیاده. آدمایی که فقط به خودشون فکر میکنن، آدمایی که دلارشون از 80 تومن میشه 100 تومن ذوق میکنه. حالا مثلا چند دلار داره؟ کلا 20 دلار داره. کلا مثلا 2 تا انگشتر طلا داره، میگه وای طلا از 6 تومن شد 8 تومن، دو عشق میکنه، میگه وای من دیگه میلیاردر شدم. پراید 150 تومانی میشه 200 میلیون دیگه، عشق وای فلان، من میرم فردا با این دنیا رو میگردم. به این فکر نمیکنه که بدبخت و فردا بخوای این ماشین فرسوده بشه بخوای دوباره بخری، خودت هم باید بفروشی بذاری رو پول ماشینت. همین دیگه دلم میسوزه، فقط دلم میسوزه که من با این آدما تو این جامعه دارم زندگی میکنم. امیدوارم که شماها جزوشون نباشید، شماها فهمیده تر باشید.
حرف بسیاره، حرف واقعا بسیاره، منتها من چون بدبینم بعضی وقتا انرژی نمیگیرم. شما هم که خیلیاتون نه کامنت میذارید نه چیزی، انرژی نمیگیرم، واقعا نمیدونم حرف بزنم. الان یه ویدیو، یه وایس 20 دقیقه‌ای راجع به کتاب خوندن گرفتم، همینجوری گذاشتمش یه گوشه، مثلا نه ادیتش کردم نه هیچی، یا خیلی چیزای دیگه متن نوشتم که بخوام راجع بهشون حرف بزنم، هیچ. چون میام میبینم میخوای راجع به یه مسئله صحبت کنی، هرچی جنسی تر باشه ویو بیشتر میگیره. من که مشکلی ندارم، من که حالا از این هر وقت ببینم اینجوری قشنگ راجع به اون مسئله که جنجالیه میام صحبت میکنم، فارم میکنم، قشنگ ویدیومو میگیرم تا ببینیم چی میشه. دنیاست دیگه، ببینیم چجوری میچرخه. لابلاشون حرفای خودمونم میزنیم اینجوری. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا ویدیوهای دیگه